سلام. چه گریه کردی؟ تو که دارم بر سردار تنگ شده. برای چیه سردار تنگ شده؟ مگه سردار رو دیده بودی؟ درسته که ندیده بودم و خیلی خوب مرد خوبیه. برای چی؟ مگه چی کار کرده بود؟ برای ایران چی کار کرده بود برای ایران؟ ایران آزاد کرد. خب الان حاج قاسم پیش خداست دیگه، شهید شده. شهدا جاشون خیلی خوبه مامان جون. دوست داری مثل حاج قاسم بشی؟ آره. میخوای یه چیزی به حاج قاسم بگی؟ بگو. حاج قاسم من شما خیلی دوست دارم. خب افادت بشم.